تو این ویدیو قراره براتون کلی صحبت کنم، کلی اطلاعات بهتون بدم از اینکه چرا مردم الان کوچه اجباری میکنن و اینکه بریم داخل محله‌های قدیمی که پر از حس و حال قشنگه. این ویدیو رو به هیچ عنوان از دست ندید که کلی اطلاعات داره. صحنه به صحنش با من همراه باشید، بریم ببینیم چی پیش میاد و چی میبینیم. درود فراوان خدمت شما عزیزان دل. همونطور که الان موقعیت میبینیم، ما اومدیم خیابون محبوب مجاز یا همون سینا، اینجا چهارراه خرمشهر، یکی از محله های قدیمی شهر تهران به حساب میاد و جزء مرکز تهران هم یه جورایی هستش. این پایین میشه دخانیات، کارخونه دخانیات یه زمان اینجا جزء شاخصهای این محل بوده و هست، البته الان دیگه تعطیل شده و یه جورایی استخرش و کارچه اداریش وجود داره. اینجا خود خیابون خرمشهره که مستقیم بریم بالا میخوره به خیابون کامل. خیلی هاتون تقاضا کرده بودید این محلو. ببین حال هوای اینجا هنوز اون حال هوای قدیمش هست، این کفاشی هایی که حالا سر بعضی از چهارراها به صورت چرخی حضور دارن و اداره کار مردم رو راه میندازن. چرا آوردمتون اینجا؟ یکی خیلی از عزیزان از من تقاضا کرده بودن که بیایم تو خیابون محبوب مجاز یا همون سینا. البته اینجا سینا یا محبوب مجاز شرقی به حساب میاد. چرا این حرفو میزنم؟ اگه امتداد خیابون رو بریم تا به انتها اتوبان نواب محبوب مجاز رو به دو نیم تقسیم کرده، قسمت شرقی که داخلشیم و غربی که اون سمت اتوبان قرار داره. توی این محله ها یه اتفاقی افتاده توی این 7-8 سال گذشته، اینه که واقعا کوچه اجباری. من اول ویدیو بهتون گفتم یعنی چی کوچه اجباری؟ به علت افزایش هزینه های روزمره، هم از خورد و خوراک و اجاره مسکن، خیلی مجبورن هر ساله تاکسی یه جوری وایساد، من نتونستم دیگه رد شم از هیچ. خیلی مجبورن هر ساله، من اگه میام تو خیابون به خاطر اینکه یه دید بهتری بهتون بدن چون واقعا بسته است، خیلی مجبورن هر ساله به اجبار به خاطر اینکه پول پیششون افزایش پیدا میکنه و اجاره خونهشون زیادتر میشه نسبت به محله‌ای که حضور داشتن، یه محله یا دو محله برن پایین‌تر. اینجا ورزشگاه استخر سرباز بوده، الان دیگه اون استخر هم تخریب کردنه، دیگه استخری هم وجود نداره پشت همین دیواری که میبینید. داشتم بهتون میگفتم چرا این اتفاق میفته واسه این محله ها یا مردم مجبورن، چون نسبت درآمد به دخل و خرج جوری نمیخونه دیگه، همین باعث میشه که مردم مجبورشن محله شون رو تغییر بدن. و خیلی از عزیزانی که الان ساکن اینجا هستن شاید یکی دو سال قبل داخل خونه های منطقه بالاتری مثل منطقه 5 مثل منطقه 2 قرار داشتن. میدونید بعد کسایی که اینجا ساکن بودن رفتن مناطق پایین تر، همینجوری فشار اومده یه دم که دیگه از شهر خارج شدن. حتی هنوز مرغ و خروس هم بعضی از این مغازه ها دارن اینجا جلوی مغازه شون هستش. ببینید حالا هوای قدیمی این منطقه رو من چرا آوردمتون اینجا، چون خیلیاتون هم تقاضا کرده بودید کوچه پس کوچه شهر رو تو دل شهر رو بهتر بهتون به نمایش بذارم و یه جورایی حالا هوای اون تهران قدیم رو حس کنید. البته هر چقدر هم بگیم دیگه واقعا اون حالا هوا تو 95% شهر احساس نمیشه و یه چیز طبیعیه، بالاخره پیشرفت همینجا هست. این پیکان رو میبینید چقدرم زیبا روش پر پرچمه. داشتم بهتون میگفتم، یادم یه سری یکی از شما عزیزان از من پرسیده بود پول پیش چیه؟ پول پیش یا بیانیه یا اون پولی که تو ایران رسمه، شما میدید دست صاحبخونه به صورت امانت که سال بعد که خواستید بلند شید اون پولو باید صاحبخونه به شما بده و شما بتونید بلند شید. مثلا
الان اینجا تو همین محله یه خونه 100 متری 300 میلیون پول پیششه، ماهی 10 میلیون اجاره. حالا تناسب اینا به چه صورته الان بهتون توضیح میدم. ببینید مثلا میگن رهن این محله یا رهن کامل این محله متری 6 میلیون تومنه، یعنی اگه بخواید حساب بکنید اون خونه 100 متری میشه 60 میلیون رهن کاملش بدون هیچ اجاره. یعنی به شما به صاحبخونه 600 میلیون پول میدید و اون خونه رو برای یک سال در اختیار میگیرید و زمانی هم که خواستید بلند شید اون 600 میلیون رو از اون صاحبخونه میگیرید. اینجا میگی خب سر صاحبخونه کلا رفته. خیلی ببینید تو مملکت ما یه جوریه که الان شما 600 میلیون امسال میدید، سال دیگه 600 میلیون همون 600 میلیون نیست که، حداقل 40-50% کم شده به خاطر تورمی که اتفاق میفته. برای همین پول شما سال دیگه ارزش 300 میلیون تومان داره و اون صاحبخونه میتونه مثلا میگم 600 میلیون شما رو بره یه خریدی کنه، حالا ماشینی بخره، سکه‌ای بخره، دلاری بخره، یک سال بعد بفروشه و اون پول رو به شما به قول خودم نصفش و نصف اون مبلغ رو میفروشه و پول شما رو میده برای بلند شدن، یا میتونه کل پول رو بذاره تو بانک که به نظر من نسبت به اتفاقایی که میفته واقعا یه ذره تناسبش نمیخونه. الان سود بانکی تو ایران 22%. من یه اطلاعات میدم که شما عزیزان لذت ببرید از این قدم زدن و یه ذره اطلاعات داخلیتون بیشتر بشه. 22% سالیانه است، یعنی اگه شما 100 میلیون بذارید بانک به شما سالیانه 22 میلیون میده. 22 میلیون رو اگه تقسیم بر 12 بکنید تقریبا یه چیزی هولوش 1,700,800 براتون ماهانه بهتون میده. 600 میلیون یعنی 6 برابر اون میشه روش 11 میلیون بهتون بابت اون پولی که گذاشتید بانک میده. حالا بعضیا میکنن این کارو، بعضیا نمیکنن. برگردیم سراغ همون پیش. اینجا رسیدیم سر خیابون مخصوص. خیابون مخصوص جزء خیابونه قدیمی و موازی با خیابون قفاریه و شاید میتونم به جرات بهتون بگم یکی از بوستای اصلی لوازم های سنگین پایین که بریم میشه خیابون قزوین. خیلیاتون میشن دروازه قزوین، میدون قزوین، این خیابون آقا بالازاده مستقیم اگه بریم میرسیم به خیابون قفاری، بعدش هم خیابون کارگر یا همون 30 متری. خیابون قفاری به سمت پایین، به سمت خیابون قزوین که همین پایین باشه، بورس لوازم پیچ و مهره و میخ و لوازمات سنگین و زنجیر و کابل و اینجور چیزاست. و تو این محله یه چیزی یادم رفت بهتون بگم، پر از کلیساست. یعنی یه زمان اینجا عزیزان ارمنی زیاد بودن، البته هستن ولی خیلی هاشون از این محل رفتن. یعنی چی؟ یعنی حالا بنا به هر دلیلی از این محل رفتن ولی هنوزم برمیگردن به اینجا. حالا کلیسای آشوری هست، حالا من دقیقاً چون نمیشناسم زیر مجموعه رو دقیق نمیتونم بهتون بگم به چه صورته، چون اجازه نمیدن که یک مسلمان وارد کلیسا بشه. حالا بگذاریم از این، بگردیم به سمت هم خیابون، داریم میریم به سمت خیابون کمالی، جلوتر هم بیمارستان لقمانه که رسیدیم بهش براتون مفصل صحبت میکنم. این ویدیو یکی از ویدیوهایی که من کلی اطلاعات بهتون دارم میدم، چون خیلی نظرات از من سوال میپرسید و منم مجبورم که این سوالات رو بهتون پاسخ بدم. میبینید چقدر آپارتمان سازی شده به خاطر اینکه اینجا ارزش خونه داره همینجور روز به روز بیشتر میشه. الان اینجا خونه از متر 45 میلیون هست تا 75 میلیون که واقعا رشد چشمگیری داشته نسبت به محله. پول پیش رو داشتم بهتون توضیح میدادم، حالا این پول پیش رو تبدیل میکنن دیگه به همون صورتی که بهتون گفتم، رهن کامل 600 میلیون، هر 10 میلیون تومن 300 هزار تومن اجاره شه. یعنی چی؟ یعنی 100 میلیون 10 تا 300 هزار تومن میشه 3 میلیون تومن. یعنی اجاره اون خونه به ازای هر 100 میلیون که کم بشه از پول پیش
میشه 3 میلیون تومان اجاره. حالا حساب بکنید خونه که 300 میلیون پول پیششه و 10 میلیون اجاره، تقریبا میشه گفت همون 600 میلیون رهن کاملش که در حال حاضر اونی که زرنگه به نظر من زیاد چیز نمی کنه، رهن کامل نمی کنه، سعی می کنه اجاره بده. واقعا هم اجاره دادن هم یه جوره سخته دیگه. اینجا رو نگاه کنید چی دیدم. نونوایی، البته نونوایی ماشینیه و اینجا من اینو دیدم، این کراشبیا. ببخشید که اینقدر سریع شد، یهو یکی پیچید جلو، نتونستم خوب بهتون به نمایش بذارم. دیگه رسیدیم به سمت بیمارستان لغمان. بیمارستان لغمان حالا یه چیزی هست تو خود بچه های این محل، خب من هم میدونید اصالتا مال منیری هم، یعنی بزرگ شده منیری هستم یا معیری یا منیر السلطنه، همین بغل. در آینده حتما ویدیوشو براتون خواهم گرفت. من که اینجا هستم برای همین محله رو خیلی خوب میشناسم. بیمارستان لغمان یکی از بیمارستان تخصصی برای مسمومیت و خودکشی هستش و تخصصش دقیقا تو این زمینه است. یا آدم سالم میره این تو، مردش برمیگرده. حالا واقعا عزیزان زحمت کشی توش هستن، حالا آدم نباید یه طرفه به قاضی بره، ولی میگم دیگه چون همیشه این موردا توش بوده مرگ و میرش زیاده. برای همین یکی از بیمارستانهای قدیمی و خیلی بزرگم به حساب میاد تو این ناحیه و تخصصش هم تو مسمومیت. حالا این کاسب نمیدونم داشت با کسی که بار میخرید دعوا شد، یه 2 روز پیش به من دادی 280 تومان، الان چرا 500 هزار تومان؟ مگه جنگ شده؟ واقعا مگه جنگ شده؟ رسیدیم به سمت خیابون کمالی. میدونید خیابون کمالی جز خیابونه قدیم، حالا اسم قدیمیشو نمیدونم ولی جز محله های خیلی قدیمی به حساب میاد. ببین خونه ها رو ببین، اینجا محله کاشان هم بهش میگن. اونایی که اینجا رو میشناسن میدونن اینجا ناحیه کاشان. کاشان یه تافته جدا بافته است. چرا این حرفا بهتون میزنم؟ حالا این باید میره سمت چهار لشکر. قبل اینکه بریم میخوام یه کوچولو محله کاشان رو بهتون نشون بدم تا متوجه شید که چرا میگم تافته جدا بافته است. یه زمانی اینجا، حالا اونه که میدونن، فکر میکنم آدم فرهنگی اینجا زندگی میکردن، چون جلوترم استخر فرهنگیانه. این محله یه آرامش خاصی داره. یه کوچه هاش از همون اول پهن بوده، محله مخصوص و سینا اینا. الانش رو نگاه نکنید باز شده، چون همه ساخت و ساز کردن مجبور شدن عقب نشینی کنن، ولی این محله از ابتدا به همین شکل بوده و کل محله رو نگاه کنید درخت توت ها، یعنی همجوری توت ها ریخته رو زمین و برای خودش توتستانی بوده. متاسفانه بعضی از این خونه ها که وقتی خواستن نوسازی کنن این درختی که جلو شده رو قطع کرد، حالا به هر دلیلی. حالا ببینید چی شده اینجا. میگم تافته جدا بافته است. قیمت خونه ها تو محل 45 میلیون تا 65 میلیونه. اینجا یهویی میاد تا 75-80 میلیونه. اینجا یهویی 80-85 میلیون شروع میشه تا 100-120 میلیون. دیگه حسابش رو بکنید که چقدر تغییر، چقدر قیمتش افزایش. البته خب نگاه کنید محله خب کاملا یه شکل و بوی دیگه میده، ولی خب بازم آپارتمان سازی خرابش کرده، ولی هنوزم تک و توک توش خونه های
آجوری پیدا میشه. خب متاسفانه فعلا به چشم من نیومده. و دیگه بریم سمت خیابون کمالی که میخوایم بریم سمت چهارا لشکر. آره یه دونه این خونه قدیمی آجوری پیدا کردم. دید محله چقدر آروم تره. یا میگم همینه که بالاخره تاثیر داره. من همش تو خیابون قدم میزنم، شما سوء تفاهم نشه براتون. واقعیتش به خاطر اینه که خیلیاتون اعتراض میکنین یا ما نمیبینیم، تصویر خوب نیست، برای اینکه دید وسیع‌تری بهتون بدم مجبورم این کارو بکنم. ببینید رو زمین همینجوری توت ریخته ها، یعنی وقتی بهتون میگم جا توتستانه علکی نگفتم. فصلش هم که هست. میپرسید ساعت چند داری ویدیو میگیری؟ الانی که با هم دیگه داشتیم قدم میزدیم، شما که تا این لحظه با من همراه بودید میدونید که الان ساعت 11 صبحه و من 11 صبح زدم بیرون. این چون منطقه نظامی برای دانشگاه امام علی و خونه های ارتشی روبرومو، یعنی شهرک ارتشی نشینه و وسعت زیادی داره. پشتش هم میشه اداره پست کل شهر تهران که خیلیاتون تو چهار لشکر میشناسیدش. بریم میریم به سمت و سوی چهار لشکر. پیاده رو میبینی چقدر وسیعه. موزایی برای نابینایان، خطی برای دوچرخه سواران که توسط ماشین سواران اشغال شده. واقعا چرا برای یه ماشین بیاد تو پیاده رو پارک کنه؟ حتی به علت کم بوده جا پارک هم حق نداره این کارو کنه. یکی هم نیست. برای همین بعضی موقع دیدید وسط پیاده رو میله گذاشتن که ماشینا ورود نکنن به حریم پیاده رو. جلوتر که بریم این راسته ای که از سر قفاری، الان سر خیابون قفاری که بهتون توضیح دادم، تا خود چهار لشکر پر از مغازه دو زندگیه. البته همون دو زندگی منظورمه. یادم کوچیک بودم مغازه ها رو که میخوندم اسمشون رو، حالا کلاس اول ابتدایی بودم مثلا، یادمه میگفتم چرا اینجا نوشته دو زندگی؟ بعد هم متوجه شدم اینجا دو زندگیه. بعضی موقع پیش میاد، من هنوزم بعضی موقع املای بعضی چیزا اشتباه مینویسم. نه به خاطر حالا به خود برمیگرده. چی بگم؟ اینجا دقیقا همون ورودی شهرک مسکونی ارتشو که بهتون گفتم. برای دانشگاه افسری امام علی. خب رسیدیم سر قفاری. این کانون فکری کودکان و نوجوانان فکر کنم اسم قدیمیشو بدونید شما. من دقیقا تو این کانون یه زمانی زیاد اومدم، کلاس سفالگری، کلاس های مختلفی رو اومدم. در همین محله خیلی خوب میشناسم. یعنی اگه حتی در حال حاضر اینجا ساکن نیستیم، گفتم بگم که بدونی. ولی خب کودکی و نوجوانیم اینجا سفری شده. بیا توتفرنگی داریم آقا چیروی شاد رضا کمن. اصلا مگه میشه بدون وانتی سپری کرد؟ اصلا مگه داریم توت فرنگی کیلویی 60,000 تومان؟ البته داره میگه با سبدش رو بریم، یعنی سبدش 10 کیلوه، برای همین داره 60 تومان میده. رسیدیم به دو زندگی هایی که من ازش عبور میکردم. یه زمانی بازار این کتشهوار فروش ها یا کتشهوار دوزا خیلی داغ بود، ولی واقعا انقدر که الان گرونه. شما یه کتشهوار بخواید بدید پارچه‌شو خودت بگیری بدی بدوزن، باورتون نمیشه زیر 7-8 میلیون براتون داده. خیلی سادهش تموم میشه.
این مانع هم به خاطر وجود همون ماشین هاست دیگه. بازم تا یه جا پیدا کنم میان داخل. میبینی؟ یکی از عریض‌ترین پیاده روهایی که تو تهران میتونید ببینید هم اینجاست. به خاطر عقب نشینی این خونه اینا یه زمانی همشون جلو بودن، تو همین جلو میبینی موزاییک رنگش فرق میکنه، تو همین جا این خونه جلوتر بودن. اینجا هم که میشه اداره پست، ورودی کامیناشه. مردم رفتن برای خرید توت فرنگی. گفتم بهتون جعبه ای میفروشه 60,000 تومان، حالا 5 کیلو بود جعبه اش. این هر جعبه ای 300,000 تومان. بنبست یکم. چقدر خونه ها، من هر موقع میام اینجا قدم میزنم انقدر ساختمان جدید ساخته میشه خودم باورم نمیشه چقدر تغییر میکنه. یاد شما از اونی که اصلا حالا ممکنه 30-40 سال اینجا رو ندیده باشید دیگه چه تغییراتی احساس میکنه. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. تا ویدیو بعدی پر انرژی، بدرود.